مرج سیاه که در برخی منابع به مرج کوهی یا گیاه سیاه هم شناخته می شود، گیاهی با خاص دارویی سنتی است. بسته به منطقه و نوع گیاه، برخی از مهمترین خواص مرج سیاه عبارتند از: 1. ضد التهاب و ضد عفونی کننده. عصاره یا جوشانده مرج سیاه می تواند التهاب‌های موضعی و عفونت‌های سطحی پوست را کاهش دهد. 2. تقویت سیستم ایمنی. این گیاه حاوی ترکیبات آنتی‌اکسیدانی است که به تقویت دفاع بدن کمک می کند. 3. بهبود مشکلات گوارشی. مصرف چای یا دمنوش مرج سیاه می تواند به کاهش نفخ و دردهای معده کمک کند. 4. خاص آرام بخش. برخی منابع اشاره کردند که این گیاه دارای اثر آرام بخش ملایم بر سیستم عصبی است و برای کاهش استرس و اضطراب مفید است. 5. خاص ضد میکروبی و ضد قارچی. عصاره مرج سیاه در طب سنتی برای درمان عفونت‌های قارچی و باکتریایی کاربرد دارد. 6. کمک به درمان مشکلات تنفسی. گاهی برای تسکین سرفه‌های خفیف یا مشکلات تنفسی خفیف استفاده می‌شود.